در واقع یکی از مزیت‌های استفاده از پلت است که جلوی خطاهای انسانی رو هم ما در اینجا میگیریم. سلام. امروز میخوام در رابطه با مزایا و معایب استفاده از پلت در مرغداری مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید به سه صورت ما در مرغداری ها از خوراک استفاده میکنیم، یا به صورت مش هست، یا به صورت در واقع آردی، یا به صورت پودر که کرامبل هم گفته میشه، یا به صورت پلت شده هست که از این سه حالت خارج نیست. اما پلتی که ما در مرغداری استفاده میکنیم به چه صورت ساخته میشه، این هم خدمت دوستان ارائه میکنم و مزایای مربوط به استفاده از پلت رو هم توضیح میدم. پلت ها تحت شرایط حرارت و رطوبت ایجاد میشن و ساخته میشن در دستگاه های پلت ساز و در کارخانجات بزرگ تحت شرایط در واقع رطوبت و دمای 70 تا 85 درجه اینها ساخته و درست میشن و وارد و روانه بازار میشن. اما چه مزایای استفاده از پلت ها نسبت به کرامبل یا به صورت مش یا به صورت چیزی که ما در مرغداری ها امروز رایج هست و از طریق آسیاب ها و میکسر ها اینها در واقع جیره ها گرفته میشن، ساخته میشن و وارد سالن میشن، اینها رو مورد بررسی قرار میدیم. اولا این که استفاده از پلت ها باعث جلوگیری از پرت دان در مرغداری ها میشه. این برای ما اهمیت خیلی زیادی داره. ما هزینه های خیلی زیادی رو در مرغداری ها داریم و به همین خاطر نیاز داریم که هزینه های خودمون رو کاهش بدیم. این کاهش هزینه راهش، یک روشش این هست که ما غذای پلت شده رو در اختیار طیور قرار بدیم. نکته بعدی خوش‌خوراک شدن مواد غذایی است. مواد غذایی ما که به صورت پلت شده در اختیار طیور قرار میگیرن از خوش‌خوراکی خوبی برخوردار هستند. طیور با اشتهای خوبی اینها رو میخورند و در واقع این اشتهای خوب و اضافه خوردن ها باعث اضافه وزن اینها میشه، باعث افزایش وزن و افزایش بازدهی اینها میشه. این برای ما اهمیت بسیار زیادی داره. اینها همشون برامون مزیت هستند. نکته بعدی بحث گرد و غبار هست. در غذاهای کرامبل یا مش ما در داخل سالن گرد و غباری داریم، گرد و غباری ایجاد میشه، ولی خب در حالت پلت مانند ما این گرد و غبار رو نداریم. جلوی بسیاری از بیماری ها گرفته میشه، جلوی در واقع CRD یا پنومونی یا در واقع مشکلات تنفسی و ریه هم از اینجا گرفته میشه. این هم برای ما یک نوع مزیت است که ما میتونیم این رو داشته باشیم. نکته بعدی و مزیت بعدی که از نظر بیماریزایی هم برای ما خیلی اهمیت داره، بحث از بین رفتن مواد ضد تغذیه‌ای، انگل ها و بیماری هایی است که در اثر حرارت 75 تا 85 درجه سانتیگراد اینها از بین میرن. مواد ضد تغذیه‌ای در دام برامون اهمیت زیادی داره و اگر اینها وارد دستگاه و گوارش طیور بشن بیماری های بسیار زیادی رو ایجاد میکنن که تلفاتی هم در داخل سالن ما مشاهده میکنیم و هزینه های ما را بالا میبرن و سود ما رو کاهش میدن. پس پلت از این بابت برامون اهمیتش بیشتر. نکته بعدی بحث در واقع طعم غذاست. طعم غذا برای طیور اهمیت داره. این رو هم باید در نظر بگیریم که طعم غذای ما در پلت کردن بهتر میشه، متعادل میشه و طیور بهتر استفاده میکنن. نکته بعدی در پلت کردن حق انتخاب برای طیور گرفته میشه. یعنی که اگر ما غذای کرامبل در اختیار طیور قرار بدیم، ممکنه دانه های مورد علاقه خودش رو بعد اینها را بخورن و بسیاری از چیزها، مواد معدنی، مکمل ها و اسیدهای امینه که در داخل جیره ما اینها رو فراهم کردیم برای استفاده طیور، اینها رو نتونن استفاده کنن یا به صورت انتخابی استفاده کنن و اینها به بدن طیور نتونه وارد بشه. اینها رو طیور در واقع انتخاب میکنه. برای جلوگیری از انتخاب ما میایم اینجا در واقع از غذای پلت شده استفاده میکنیم که جلوی اینها رو در واقع میگیره. در هر صورت استفاده از پلت کردن برای ما در مرغداری ها اهمیت زیادی داره.
و مرغداران عزیز، امروزه ما بر اساس اون تحقیقاتی که صورت گرفته حدود 60% از مرغداری ها از غذای پلت شده استفاده میکنن. در واقع غذای پلت شده به نحوی است که خطای انسانی هم در این مورد میاد پایین. ما جیره رو برای کارخانجات تهیه میکنیم و غذای پلت شده رو برای ما میدن. اینها رو همشون رو سیستم انتخاب میکنه. ممکنه اشتباهات انسانی در ایجاد جیره و گرفتن جیره TMR برامون محرز بشه و نتونن برخی از اقلام غذایی رو در گرفتن جیره استفاده کنن. این هم در واقع یکی از مزیت‌های استفاده از پلت است که جلوی خطاهای انسانی رو هم ما در اینجا میگیریم. اما چند تا عیب داره، ما معایبش رو هم مورد بررسی قرار بدیم. یک مقدار حس میکنم که مرغداران عزیزمون اعتماد بیشتری ندارن. دوستان ببینید، اگر از غذای پلت شده میخواید استفاده کنید، سعی کنید که منابع خوبی برای اینها پیدا کنید. از کارخانجات معتبر غذای پلت شده خودتون رو تهیه کنید. نکته بعدی در عیب اینها این هست که یه مقدار هزینه های ما در غذاهای پلت شده بالاتر میره و شما هزینه های بسته بندی و اینجور چیزا رو دارید، هزینه های کارخانه های خوراک دام رو دارید، اینها رو هم شما باید پرداخت کنید و هزینه های ارسال دارید، اینا باید پرداخت بشن و اینا مواردی هستند که باید اینها رو رعایت کنید. مورد بعدی در استفاده از غذاهای پلت شده بحث آسید هست. حتما باید در استفاده از غذای پلت شده بحث تهویه مطبوع رو حتما در نظر بگیرید. مورد بعدی بحث کانیبالیسم هست. حتما باید بحث کانیبالیسم رو هم در فارم خودمون در نظر بگیریم، این رو رعایت کنیم. وقتی که ما غذای پلت شده استفاده می‌کنیم، طیور فرصت بیشتری دارن برای استراحت کردن و فرصت بیشتری دارن برای آزار و اذیت همدیگه. به همین خاطر وقتی شما این مورد رو دارید، حتما باید از لامپ‌های قرمز هم استفاده کنید و شرایط رو مدیریت کنید که خدای نکرده دچار کانیبالیسم هم از این بابت نشید. اینها هم مواردی بودن که در رابطه با در واقع میتونیم بگیم غذای پلت شده ما میتونیم در واقع اینها رو داشته باشیم. و یک نکته‌ای که در آخر به ذهنم رسیدن برامون اهمیت زیادی داره، اونم بحث انبارداری است. دوستان ببینید، از مزیت‌هایی که ما در بحث پلت داریم بحث انبارداری است. جای کمتری رو میگیرن. شما میتونید اینها رو در یک گوشه انبار سیو کنید و ذخیره کنید، در مواقع لازم اینها رو مورد استفاده قرار بدید. و در سایر موارد میبینید که ماشینا وارد میشن، انواع اقسام مواد خوراکی رو وارد انبار میکنن که ممکنه با خودشون بیماری های مختلف رو هم بیارن. از معایب مربوط به همون غذاهای انباری هست و از مزایای مربوط به غذاهای پلت شده است. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در این زمینه داشتید حتما کامنت کنید تا به سوالات شما عزیزان در اسرع وقت پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.